والیبال توی یک دهه اخیر به یکی از مهمترین ورزش‌های ایران تبدیل شده. ورزشی که مردم اونو با شور و شوق زیادی دنبال میکنن. مسابقات جهانی، لیگ ملت‌ها یا حتی المپیک رقابتایی بوده که مردم ما دارن نگاش میکنن و هر موقع تیم ملی والیبال نتیجه گرفته باش خوشحال شدن، هر موقع نتیجه نگرفته ناراحت شدن. اما یه رویه اشتباه باعث شده که تیم ملی والیبال و اون نسل طلایی که داشتیم از بین برن و حالا تبدیل شدیم به زنگ تفریح رقبا. اما چی شد که به این نقطه رسیدیم؟ امروز کنار من مصطفی کارخانه عزیز حضور داره. جناب آقای کارخانه پر افتخارترین مربی ایرانی هستند که این روزها به عنوان مشاور عالی رئیس فدراسیون و دبیر کمیته فنی دارن فعالیت میکنن. آقای کارخانه خیلی خوش اومدید به رسانه طرفداری. خیلی متشکرم. بسم الله الرحمن الرحیم. منم عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت جناب عالی همکاران محترم شما. با افتخار در خدمت شما هستیم. آقای کارخانه اول از این سوال خیلی کلی شروع بکنیم. چی شد که اصلا به این نقطه رسیدیم؟ الان تیم ملی والیبالمون حتی یه برد هم توی لیگ ملت‌ها نداشته. عرض کنم خدمت شما که آره من خودم بالاخره منم یه عضو کوچکی از این خانواده بزرگ والیبال هستم و همکارای من و بنده زحماتی زیادی رو کشیدیم برای اینکه والیبال به این جایگاه برسد. دیگران کاشتند و ما خوردیم. ما برای گروهی که 500 تا مربی 100 تا مربی زحمات زیادی کشیدیم برای نسل امروز که امیدوارم نسل امروز خوب ازش مواظبت کنن و تا اینجا هم خوب بوده. همه تیم‌های دنیا رو شما وقتی بررسی بکنی گاهی اونا هم افت دارن. افت و خیز تو ورزش حرفه‌ای هست، تو ورزش قهرمانی هست. ما تو ورزش حرفه‌ای میگیم کاشت، داشت، برداشت. ما تو مرحله برداشتیم، رفتیم تو مرحله برداشت، اما از این کاشت و داشت یه مقدار غفلت کردیم. تمام شکست ها، اغلب عدم موفقیت ها اون مال اونجایی که ناهوشیاری فعاله. گاهی نیاز انسان خودش به خودش تلنگر بزنه فلانی داری میری جاده خاکی مساویه با چپ کردن، جاده خاکی مساویه با پنچر کردن. هوشیار باش. انسان هوشیار گفتیم ارور خطاش کمتره، آدم باهوش پیشبینیاش به واقعیت نزدیکتره. ما 4 دنیا شدیم، 7 شدیم، 8 شدیم، 9. هی نموداری خوبه که از پایین شروع بشه این نمودار به بالا بره. نموداری که شما بالای به پایین بیای این نمودار خوبی نیست. برمیگردم به اون 10% این تلنگره برای همه اهالی والیبال. ما داریم از اون 10% غفلت میکنیم، از اون 10% داریم لطمه میخوریم. اولین سوالی که مطرح میشه در مورد سرمربی تیم ملی. هر موقع هر تیمی نتیجه نمیگیره برمیگردن به سرمربی و خب همیشه چی میگن اون تیر انتقادات به سمت سرمربی میره. آقای پایز، مردم پرسیده بودن که خب فدراسیون والیبال وقتی میخواد سرمربی انتخاب بکنه اولا یه روند خیلی طولانی رو طی کرد و در نهایت هم به بهانه اینکه خب مربی دیگه دیر میخوان بیان یا حالا یه زمانی میبره آقای پایز رو انتخاب کرد. در حالی که خود آقای پایز هم دیر اصلا اومدن ایران و دیر کلا زیر نظر گرفتن تیم ملی والیبال رو و همه رونده ادامه پیدا کرد. اگه یه گزینه دیگر انتخاب میکردید بهتر نبود نسبت به آقای پایز؟ ببینید ما زمانی که آقای پایز رو میخواستیم انتخاب بکنیم مواجه شد والیبال با یه بلا تکلیفی. رئیس فدراسیون والیبال آقای داورزنی رفته بود، سرپرست فدراسیون آقای دکتر مرادی اومد. ببینید شما وقتی سرپرستی میدونی 3 ماه دیگه هم باید بری، تصمیمات قاطعی نمیشه گرفت. بعدم توی بلا تکلیفی رئیس فدراسیون نامشخص. بعد این یه بود قضیه توی مرحله بودیم که مربیای بزرگ دنیا درگیر تیماشون بودن، قرارداد داشتن، واقعا نمیشد. بستر مربی ایرانی هم فراهم نبود که ما میخوایم بریم یه مربی ایرانی رو بیاریم. ولی کاندیدای مثل آقای سعید محروم، مثل آقای پیمان اکبری اینا بودن، اما فضا به گونه‌ای نبود که شما میخوای از یه مربی ایرانی استفاده بکنی. تو اون مقطع این فضا نبود واقعا. بعدم ورزش ما چون یه ورزش نتیجه گراست، فدراسیون فشار رو سرمربی میاره، با استرس به تیم وارد میشه. سرمربی تیم استرس رو به تیم منتقل میکنه. استرس مضره. یه ذره باید باشه که شما رو یه مقدار تکون بده، اما زیادیش مثلا میگم من توپ رو پرتاب میکنم میخوام برم سرویس پرشی بزنم. استرس اولین چیزی که میاره برای یه بدن ورزشکار انقباض عضلانی به وجود میاره. وقتی تو در حالت انقباضی پرتاب میکنی آزاد باید باشی بری به همون تو اون ارتفاع بالا ضربه سرویس بزنی. تو ارتفاع بالا نمیذاره.
ببین در دنیا یه فلسفه‌ای وجود داره، میگه که مدیر خوب میره مربی خوب میاره، مربی خوب میره بازیکن خوب میاره. ما اگر میخوایم باید مدیرمون که الحمدلله انتخاب شد آقای مهندس ثقفی، پای کار، مدیر توانمندیه و ایشون فرصت داره الان، اگرچه الان آقای اکبری داره کارش انجام میده، با قدرت هم باید کارش انجام بده، چون مربی ایرانیه، ما هممون ایرانی هستیم، باید از این انتخاب اون خوشحال هم باشیم، ایشالله که خدا کمکش کنه ببره. والیبال کشیده شده تو خانواده ها، والیبال انقدر جذابیت داره. یه زمانی تو کوچه و خیابون میرفتی مردم فوتبال فقط بازی میکردن، اما واقعا الان والیبال و واقعا ما یه زمانی 48م دنیا بودیم، امروز جز 16 تیم برتر دنیا هستیم. آرزو داشتیم یه گیم از ژاپن بگیریم، اتفاق افتاد یه روزی ما رفتیم تو ژاپن 3-0 شکست دادیم. ولی الان دوباره برگشت. آره درسته، گفتم اون 10% همیشه پاورجاست، اون 10% همیشه پاورجاست. و در گذشته انگ میچسبوندن که ما تو رشته‌های تیمی و توپی چی نمیشیم. والیبال اومد ثابت کرد با یه خرد جمعی، با یه برنامه‌ریزی مدون خوب میشه کارهای بزرگ انجام داد. والیبال یه ورزش بازیکن محوریه، مربی محور نی، اما این مربی باید اون کاریزماتیک لازم رو داشته باشه که بتونه که به موقع این با اون اوتوریته رو داشته باشه، اون قدرت رهبری، اون قدرتی که بتونه این جذابیت رو در تیم ایجاد بکنه. اگر نوع تاکتیک رو بگه بازیکن‌ها حرف شنوی ازش داشته باشن. بازیکن‌های عزیز ما باید از همه ظرفیتاتون پرچم والیبال بالا باشه، شما هم همه مرتفع میشید. ما والیبالمون یه جایگاه، یه اعتبار جهانی داره. امسال خوشبختانه تیمی سقوط نمیکنه، اما نگرانی‌ها باید همواره باشد. سال آینده اگر ما میخوایم به خودمون رو حرکت رو به جلو نداشته باشیم، ما باید سختی‌ها رو به جون بخریم. ما باید با تمام وجود ما، چطور ژاپنیا دارن این کارو، ژاپنیا از نظر والیبال شاید از ما جلوتر نباشن، علاوه نتیجه ولی جلوترن. دلیلش هم این است که من رفتم با ژاپنیا، با سرمربی هر سه ردشون صحبت کردم. اونا معتقدن برای پیروز شدن باید جنگید، باید مبارزه کرد، باید تسلیم نشد و با تمام وجود باید جنگید. ما از اونا یاد بگیریم. اونا با این روش دارن پیروز میشن. اونا ایدئولوژیشون اینه که مبارزه میکنیم، میجنگیم، اول برای مملکت ما، دوم برای خانوادهمون، سوم برای خودمون. این فرهنگ اگر نهادی نمیشه و در ذهن افکار بازیکنای ما بجنگن، مبارزه کنن برای خودشون، پرچم ببین من سر سفره والیبالم. امروز اگه پرچم والیبال باشه منم مرتفع میشم، بازیکنم مرتفع میشه، مربیم مرتفع میشه. ما نباید اگه تیم ملی میبازه خوشحال باشیم، باید ناراحت باشیم. والیبال یه ورزش گروهیه، تیمه، منی در کار نیست. ما اگر میخوایم موفق باشیم این منه باید بره کنار، جاش ما باید بیاد. ما اتحاد و همبستگی، غرور بیجا، نمیدونم خودخواهی ها، خودشیفتگی ها، اینا همه نقش ترمز رو برای والیبال ما تو شرایط فعلی. در حالی که ما یه هدف بزرگ داریم، وقتی قراره ما به اون هدف بزرگ برسیم، پا رو ما در رو ترمز برداریم. ترمز یعنی ایستادن، ترمز یعنی توقف، ترمز یعنی حرکت نکردن. در حالی که وقتی ما هدف داریم، ما داریم با تیمای دنیا رقابت میکنیم، پس باید جهانی فکر کنیم، جهانی مسابقه بدیم، جهانی تمرین بکنیم، جهانی تفکر و نگرش بکنیم. نگرش اون شاید یه مقدار برگشته، این نگرشه باید درست بشه. من اگر دنیام استعداد داشته باشم اما اگر نگرشم غلط باشه، بازیکن‌های عزیز محترم من، تو فردا بازی داری، باید خوب بخوابی. وقتی خوب بخوابی خوب میتونی تصمیم بگیری، خوب میتونی تمرکز بکنی، باید تغذیه خوب داشته باشی، باید استراحت خوب داشته باشی تا بتونی مسابقه خوب بدی. حالا اسم آقای پیمان اکبری رو خیلی آوردید. یه شایعه در مورد ایشون هست، میگن که خیلی بیش از اندازه اختیارات داشتن کنار آقای پایز و خیلی زیادی دخالت میکردن تو کارشون. اینو تایید میکنید؟ نه، یعنی اصلا اینجوری نبود. اصلا اینجوری نه. اتفاقا من تو این زمینه به ایشون شاید انتقادم داشته باشم که چرا من انتظار داشتم اتفاقا دخالت بیشتری بکنه. چرا ایشون شناخت بیشتری از بازیکنای ما داشت. ما ریسک نکردیم. من بودم همون اگه قرار بود آقای پایزی بریم، خود آقای اکبری بود.
یعنی ایشون شناخت آقای اکبری من جزء مربی خوبه و اینکه میگفتن فیلمای بازیکن‌ها رو به آقای پایز نشون ندادن، مثلا خب تو انتخاب لیستشون به طور مثال میگفتن چرا ارشیا بهنژاد نیست. نه ارشیا رو من کاملا در جریانم. یه جلسه قبل از اعزام خود ارشیا اومد گفت من نمیتونم باشم. نه خودش انصراف داد. بله. و اینکه خب بهروز عطایی جزء مربیای خوب ایران بود توی سالهای اخیر که توی مقطع خب نتیجه ما 2 سالی هم با هم بودیم. دقیقاً آره. خیلی‌ها میگن که حال و روز الان والیبالمون تقصیر آقای بهروز عطایی. میگن که اون رونده رو آقای بهروز عطایی خراب کرد و اون نسلمون رو نتونست خوب تغییر بده. نه دیگه حالا یه بخشش هم بی‌انصافیه. ما خواستیم زحمات آقای عطایی رو نادیده بگیریم. آقای عطایی خیلی زحمت کشیدن، همکارانشون خیلی زحمت کشیدن. ما توی آقای عطایی 14ام دنیا از آقای الکنو تحویل گرفت، 7م دنیا شد. 6 تا 7 بهترین بازیکنامون رو کنار گذاشتیم. اتفاقا ما 14م آقای عطایی تحویل گرفت، 7م سال اول. سال دوم متاسفانه ما که سال گذشته باشه اومدیم تا 14م اومدیم. الان که 16م با مربی خارجی. ببین والیبال همه تیم‌های بزرگ دنیا گاهی افت میکنن. ما تو سال افتمونه. مردم ما یه مقدار صبورتر باشن، مسئولین ما یه مقدار صبورتر باشن. قبول دارید سراغ مربی خوب خارجی هم نرفتیم دیگه؟ ببینید آقای عطایی با تیم ملی جوانان ما قهرمان جوانان جهان شد. پاداشی داشت. آقای داورزنی این پاداش رو داد به ما قبلش با آقای الکنو بودیم، یکی از بزرگترین مربیای دنیا. من با بازیکن‌های تیم ملی صحبت میکنم. من از سید محمد موسوی بازیکن بزرگی تو تاریخ ثبت شده اسم سید محمد موسوی تو ایران تو دنیا. ازش سوال کردم بعد از ولاسکو، گفتش که الکنو به درد باره. ما دیگه از الکنو تو المپیک مربیگری کرده، تو المپیک بازی کرده، قهرمان المپیک با مربیگریش، قهرمان المپیک با بازیگریش. دیگه مگه از این مربی بزرگتر هم داشتیم؟ نتونستیم. 7م تحویل گرفته، 14م تحویل داده. آقای عطایی 14م گرفت، سال اول 7م شدیم. سال دوم در صورت تیم باز جوانتر شد. باز ما بزرگترین اشتباه این بود که ما باید این تغییر نسل رو تدریجی میدادیم. یهویی شد، یه دفعه شد. این اگه تدریجی میشد مردم یه مقدار دلسرد شدن. من قول میدم به شما درست میشه همه چی. خب ببینید آقای پشتیبان‌های بدی نداریم. آقای کارخانی، یه نقدی هم که الان وارد هست، میگن تو این پروسه پوست اندازیه مثلا 3 سال پیش یا 4 سال پیش یک سری از بازیکن‌های جوان اومدن، بعد الان دیگه نیستن. یعنی اومدن روی سرمایه‌گذاری هم شکل گرفت، ولی خب بازیکن‌ها انگار مثلا فدراسیون رهاشون کرد، رفتن مثلا یه مسیر اشتباهی رو طی کردن. الان ما مدام داریم تغییر ترکیب رو می‌بینیم، تغییر لیست رو توی تیم ملی می‌بینیم. یعنی به بازیکن ثابت نرسیدیم، در حالی که توی حدود 1 دهه ما بازیکن‌های تقریبا ثابتی داشتیم به جز 1-2 تا جابجایی خیلی جزئی. ببینید من میخوام فنی جواب این سوال رو بدم. اینجوری میتونم بگم که تو والیبال مدرن امروز بازی ببر بازیکن قدرتیه، یعنی جایی که دریافت کننده های قدرتی. ما اینجا 4-5 تا بازیکن خیلی خوب داریم تو شرایط فعلی، اما ما در نسل گذشته اون فرهاد قائمی، نظری افشار، حمزه زرینی، مجتبی میرزا جانپور، پوریا فیاضی، علی مباشری، دیگه کسی از قلم نیفتاده باشه، تو این میلاد عبادی پور که یه بخشش مال نسل همون موقع ما هست، اینا بازیکنای بزرگی بودن. در گذشته خود آقای اکبری، محمد ترکاشوندها، ما تو این ببینید بازی ببر این دریافت کننده های قدرتی هن. دفاع وسط همون ما ما تو دفاع وسط جز خوبای دنیا بودیم، الان افت کردیم. الان تو دفاعی بخش فنی ما تو مسابقات امسال دفاع بوده. ما در برابر ایتالیا ما یه دفاع داشتیم، اما بازیکن بزرگی مثل سید محمد موسوی بالاخره سن سالش رفته بالا، بالاخره اون آسیب دیده است، میگه من چند سال دیگه فقط میتونم بازی بکنم، خودم رو حفظ کنم، برای بالاخره اونم زندگی داره. مسعود غلامی بود تو دفاع خوب بود، علی شفیعی، عادل غلامی، علیرضا نادی، یه نسل تو دفاع وسط یه خورده افت کردیم. تو دریافت کننده قدرتی یه مقدار ما باید این سازندگی رو بیشتر بکنیم. ما الان هم داریم خوبن. اسفندیار افت کرده امسال، نمیدونم یه مقدار مریض احوال بود، انشالله که هرچی زودتر خوبم بشه. ارنج ثابت مرتضی شریفی رو داشتیم، پوریا حسین خانزاده رو داشتیم، مبین نصری رو داشتیم، جوان بودن.
اعتماد نکردیم به جوونا. من بودم، من اعتماد میکردم به جوونا، میذاشتم پر انرژی ان میزنن، هم قدرت سرویس تیمی ما میرفت که بالا. یکی از ضعف‌های اساسی ما به اون تیمایی باختیم که خوب سرویس پرشی با ریسک بالا در برابر ما میزدن. ما هم این کارو میکردیم، یعنی مبنای کارمون میذاشتیم. حالا ساعده زیاد ما اگه میلاد عبادی پور رو بذاریم کنار که واقعا جزء سایدگیرا خوب ماست، بقیه رو بخوام زیاد از نظر سایدی تفاوتی با هم ندارن. من باشم من میگم اونی اولویت داره که پس سرویس بهت. امروز یه زمانی تو والیبال هر تیمی که خوب حمله میکرد میبرد، اما امروز باید حمله رو هم ببری، باید سرویس و دفاع و توپگیری رو هم ببری. پس من اولویت میذاشتم به اون که سرویس بهتری میذاشت، اولویت میذاشتم اونی که دفاع بهتری داشت. اگه قرار ساعدا یکی باشه اولویت میشد مال اونی که سرویس بهتری میزنه. دقیقاً این رونده آپدیت شده، تغییر کرده. آره منم معتقدم ترکیب ما تو هر بازی، مثلا میثم صالحی یه چند سال هر بازی کرد برای ما خوب بازی کرد، اما کتش آسیب دیده است، نمیتونه دو تا بازی پشت سر هم. یه موضوعات این چنینی هم وجود داشت که یه مقدار کار ما رو سخت کرد. برسیم به یکی از جنجالی ترین اتفاقات یک سال اخیر، سعید معروف که دیگه خب جزو بزرگترین والیبالیست‌های تاریخ ایران هستش و اسمش به عنوان یکی از گزینه‌های سرمربیگری تیم ملی مطرح شد. کلی کشمکش این وسط اتفاق افتاد و در نهایت سعید معروف سرمربی تیم ملی نشد. خود شما جزو موافقای این قضیه بودید که سعید معروف سرمربی تیم ملی بشه، یا اینکه معتقد بودید خب زوده و میسوزه سعید معروف؟ آقای سعید معروف ما بخوایم نخوایم به عنوان یه اسطوره تو والیبال مطرحه، جزء بازیکن‌های تاثیرگذار ما بوده. اصلا ببینید وقتی FIVB میاد لقبی رو بهشون میده، الهام بخش ترین والیبالیست دنیا، تو یه سال این لقب رو بهشون، این لقب بزرگیه. ببین آقای معروف در اتفاقا اینقدری که میامد بازی میکرد، ما واقعا از باهاش صحبت هم شد که بیاد و اینقدر که بازی میکرد بیشتر موثر بود تا اینکه میخواست کار مربیگری. حیف بود سعید معروف میامد. خب ما الان اگه همین 7 باخت 8 باختی که آوردیم با سعید معروف می آوردیم نابود میشد. حیف سعید الان هم با تجربیاتی پیدا کنه، چون اسم بزرگ داره، اون کاریزماتیک بزرگی داره، محبوبیتی داره تو والیبال ایران. یواش یواش بیاد کار مربیگری رو شروع کنه آینده، چون باهوشه. آدم باهوش میتونه خیلی کمک بکنه. خب بذارید سوال رو اینجوری هم مطرح بکنم. اگه الان شما زمان به عقب برمیگشت، میدونستید که آقای پایز قرار همچین نتایجی بگیره، اون موقع موافق سعید معروف بودید یا نه؟ یعنی سعید معروف بیاد اینجا یه تجربه کسب کنه برای تورنمنت‌های بعدی؟ ببینید تو همون مقطع آقای سعید مد نظر بود، آقای پیمان اکبری همواره بود، یکی از دو گزینه ایرانی. ولی سعید معروف آقای داورزنی اعتقادش بر این بود که مقبولیتش تو جامعه با توجه به اینکه بالاخره کاپیتان تیم ملی والیبال ایران بوده، ایشون هم خودش یه زمانی آقای اکبری هم کاپیتان تیم ملی والیبال ما بوده، تو اون مقطع شانس آقای سعید معروف بیشتر بود بیا خود آقای اکبری. من اگر میدونستم که ما قراره تو 8 بازی 8 باخت بیاریم با مربی خارجی، من 100% میگفتم یا آقای معروف یا آقای اکبری، بتونم اون تجربه رو کنم. بله اگه قرار اینجوری بشه خود با مربی ایرانی. آره اصلا چه دلار واقعا خرج با مربی ایرانی. دقیقاً. و اینکه امیر غفور و محمد موسوی تو لیست تیم ملی والیبال بودن، 1 هفته مونده بود که بازی شروع بشه، گفتم ما نمیایم، یعنی انصراف دادن. بعد آقای تقوی مسابقه خیلی تند علیهشون انجام داد و حالا به چیزی گفت که حالا من نمیگم اینجا دیگه. نظرتون در این مورد چیه؟ ببینید شاید یه مقدار حالا اون صحبت احساسی بوده، ولی آقای غفور و آقای سید محمد موسوی برای والیبال مملکت خیلی زحمت کشیدن. اگر ما الان یه چیزی رو داریم، یه جایگاهی اعتباری تو والیبال داریم، 2 تا عزیزی که اسپورت شده، آقای سید محمد موسوی و آقای امیر غفور، برای والیبال مملکت خیلی زحمت کشیدن. حالا سزاوار این نیست که دیگه حالا مثلا محروم بشن یا خدای نکرده بخواد. ببینید آقای تقوی هم تحت فشاره، الان رئیس فدراسیون والیبال و پای کاره. من دارم میبینم این مرد چقدر با تمام وجودش داره انرژی میذاره برای این کار. حالا باید بعد از مسابقات تموم بشه، یه آسیب شناسی بشه. همین نکاتی که میگید درسته. خب الان ما تو تیمای پایه نتایج خیلی خوبی میگیریم، چه تو مسابقات حالا جهانی چه جای دیگه نتایج خیلی درخشانی میگیریم. همون بازیکن‌ها میان توی بزرگسالان با مشکل میخوریم، یعنی اون نسل رو نمیتونیم ازش استفاده بکنیم.
کنیم. چرا ما نمیتونیم مثلا یه محمد موسوی 2 داشته باشیم، یه سعید معروف 2 داشته باشیم؟ دقیقاً عین اون نه، یعنی یه جایگزینی باشه برای اون بازیکن. ببینید بعضی بازیکن‌ها مثلا سید محمد موسوی که شما داری اسم میبری، شاید در مثل سعید معروف 50 سال یه باری همچین بازیکنایی ظهور پیدا کنن. سخته. والیبال ورزش سنگینی نیست، اما ورزش سختیه، بسیار فراگیریش خیلی سخته، به تکامل رسیدنه. اما اینا چون هوش بالایی داشتن زود پله‌های ترقی رو و رسوندن خودشون به استانداردها. یه ذره باید صبر کنیم. ما مبین نه، ببینید باز برمیگردم به حرف اولم که ما ورزشون ورزش نتیجه گراست. ما آقای مبین نصری و آقای پوریا و حسین خانزاده تو لیگ والیبال ما تیم فولاد ایرانیان سیرجان قهرمان شد. 2 تا بازیکن خیلی تاثیرگذار بودن، یکی سید محمد موسوی، یکی پوریا و حسین خانزاده. اگر نمیزد نمیتونستن قهرمان بشن. ما این جوان رو بردیم تو تیم ملی، یه دونه بازی هم بهش ندادیم. یا همین مبین نصری جزء این 2 تا. ببینم لوبه ایتالیا اشتباه کرده، ایتالیا که مهد والیبال دنیا، برد رفت تیم اول دنیا تو باشگاهی. لوبه ایتالیا، پوریا حسین خانزاده. اما تو کشور خودمون ازش غفلت کردیم. حالا اون میره 2 سال دیگه برمیگرده با کنار بازیکن‌های بزرگ دنیا با تجربه تر میشه، میاد دانشش رو بیشتر میکنه، میاد یه بازیکن کارآمدی میشه. برای همین من میگم مردم زیاد نگران نباشن، من آینده رو خوب میبینم. مبین نصری تیم‌های خارجی خواستن، ما الان تعدادی لژیونر داریم که خارج از کشور دارن بازی می‌کنن، بازیکن‌های خوبی هستند. 1-2 سال دیگه واقعا والیبال جهشی داره، قطعا جهشی. امیدوار هستید دیگه. 100%. آقای کارخانه تا دلتون بخواد جام آوردن، یعنی تو تیم‌های مختلف میرفتن جام میآوردن و اگه اشتباه نکنم 12 تا قهرمانی به دست آوردید. تو تیم‌های مختلف تو شهرهای مختلف حضور داشتید. به نظر خودتون از لحاظ زیرساخت کدوم شهر بهتره؟ یعنی حالا بخوایم سرمایه‌گذاری بکنیم توی والیبال. ببینید ارومیه به لحاظ پشتوانه مردمی، به لحاظ این پشتوانه مردمی همه مسئولین شهر رو مجاب کرده. اونجا فوتبال جواب نمیده، گنبد فوتبال جواب نمیده. درست سردار آزمون ما، پدر عزیزش هم ما از همینجا ارادت هم بهش داریم، خانواده والیبال، پدرشون خودش بازیکن تیم ملی بوده، خودش مربی باشگاهی بوده، مربی ملی بوده. ولی در ارومیه بهترین سالن‌ها رو ما داریم. ما مسابقات لیگ ملت‌ها رو یه سال تو ارومیه، این زیرساخته وجود داره، بازیکن هم داره، و مردم و مسئولین هم همه عاشقن، پای کارن. به نظرم ارومیه. آقای کارخانه شده بود تو دوران سرمربیگریتون از خارج از کشور پیشنهاد داشته بله باشید؟ من زمانی که نایب قهرمان نوجوانان جهان شدیم برای اولین بار، اون مقطعی که 3 جوانان جهان شدیم، پیشنهادات من مای 20,000 میتونید آقای درخشنده که عزیز ما هست، یکی از تاثیرگذارای والیبال ما و زحمات زیادی هم دبیر فدراسیون والیبال دادن، توی زمانی رئیس رهات عمومی فدراسیون والیبال بودن، فرد تاثیرگذاری بودن. در یه مقطعی چون من نظامی بودم، من وزارت دفاعی بودم، نمیتونستم برم. خودتون ولی دوست داشتید؟ خودم دوست داشتم برم، ولی چون نمیتونستم برم، جای من 2 نفر دیگر فرستادن، گفتن نه ما اون رو میخوایم که تیمتون نایب قهرمان جهان کرد، اونی میخوایم. تیم پیشنهاد از فنرباغچه ترکیه داشتم، پیشنهاد از کشورهای عربی داشتم، پیشنهادات بسیار خوبی رو داشتم، اما نتونستم. یعنی فکر نکردید برفتن؟ ببینیم اون مقطع چون من سرمربی هر سرده تیم ملی بودم، فکر میکردم همیشه تو بورسم، همیشه این شرایطو داشتم. متأسفانه من پولی تو ورزش نبردم، واقعا پولی تو ورزش من نبردم. الان حالا از صحبتات حسرتی هم انگار بود. زمان منم مثل همه مربیای دیگه دوست داشتم رشد بکنم، دوست داشتم توسعه پیدا بکنم، ولی 2 تا ارق نمیذاشت. یک ارق به وزارت دفاع، من تیم سنام رو اونجا من داشتم، بنیانگذارش خودم بودم، با حمایتایی که از سوی مسئولین میشدم و سرمربی تیم ملی بودم. هر کسی آرزوش اینه که سرمربی یه تیم باشه، اما من توی مقطعی سرمربی هر سه رده بودم. خب این آسون به دست نیومد که من می‌خواستم آسون به خاطر پول از دست بدم. نه نرفتم، ناراحتم نیستم از این موضوع، اما پولی هم ندارم تو والیبال دیگه. من پولی نبردم تو والیبال، اما خیلی زحمت کشیدم. بیشتر از اون چیزی که وظیفم بود کشیدم، کمتر از اون چیزی که حقم بود گرفتم.
اینجوری میتونم بگم. آقای کارخانه خیلی صادقانه دارن همه سوالات رو پاسخ میدن. من ازشون تشکر میکنم. ما مقابل دوربین طرفداری از میهمان هامون میخوایم که همیشه خیلی صریح صحبت بکنن، خیلی رک بگن. مطمئن باشین رک و شفاف. و اینکه الان یه سوال هیچ واهمه هیچ کس ندارم. الان یه سوال چالشی براتون دارم. نظرتون راجع به عملکرد پسرتون توی والیبال، یعنی اگه سرمربی تیم ملی والیبال بودید قاسم کارخانه رو انتخاب میکردید یا نه؟ ببینید ما 3 سال پسر من بانک سرمایه پیش خود من بود، در یه مقطعی سایپا پیش من بود. توی مقطعی خاطرم از بازیکن‌ها میادم به من میگفتن قاسم داره خوب تمرین میکنه، قاسم داره عملکردش خوبه، چرا نمیذاریش؟ همیشه این ترس رو داشتم. حالا بچه من چه گناهی کرده؟ بچه من انتخاب رشته پدرش بوده، اومده والیبال انتخاب کرده، قابلیتش هم داشته، فیزیکش هم داره، همه چیش هم داره. اما من همواره برای اینکه مورد سوء ظن یا سوء تفاهم و دیگران قرار نگیرم، هیچ موقع بچه‌م حقش بیشتر بود، ولی من سعی میکردم مبادا کسی این انگ رو به من بچسبونه فلانی پسر خودشو میذاره. نه، به پسرم میگفتم حقت باشه بهت میدم، اما حقت نباشه باید تلاش کنی، باید زحمت بکشی. هیچ موقع اونم دوست نداشت. اونم اصلا پسر من، اونایی که میشناسنش میگن. و من همیشه منافع تیم برام مهمتر بود تا منافع شخص خودم. من تیم برام مقدمتر بود تا فرد. این فرد میخواد بچه خود من باشه، تیم مقدمتر بود برام. چون تیم مقدمتر بود، نه اصلا راحتتون کنم، من شایستگی و لیاقت رو ارجحتر بود برام تا هر چیز دیگه. یعنی کمکش شاید کردید ولی کمکش پارتی بازی نکردم. اصلا به هیچ موقع خودم و خدای خودم و وجدانم راحته که من هیچ موقع پارتی بازی نکردم. بازیکن‌های بزرگی مثل سید محمد موسوی، مثل شهرام محمودی، مثل مهدی مهدوی، مثل عادل غلامی، اینا من میگفتم بابا بچت حقشه. میگفتم این دید شماست، دید من شاید یه چیز دیگه باشه. خیلی هم به بچه‌م میگفتم لیاقت و شایستگیت داره. من اگه بخوام تو رو تو زمین بذارم بر اساس لیاقت، اما گاهی ذخیره میشد، یه ذخیره مطمئنی برام بود. چرا؟ بچه من بوده، وقتی میامد با تمام وجودش میجنگید و مبارزه میکرد به چند تا دلیل. یک، پدرش که گفتیم ژاپنیا میگن اول مملکتم، دوم واقعا بچه من میخواست میجنگید اول برای منو راضی کنه که من پدرشم سرمربی این تیمم، رضایت من براش مهم بود. بعد خودش بود، بعد میگفت خودم. اول تیمش مهمتر بود تا خودش. اون دوست میگه بابا مهم نیست، تیم برای من مهمتره. و این نشون میده تو فرهنگ خودم بزرگ شده، نشون داد، نه اینکه پسر من باشه. ولی بچه‌ها بپرسی مشخص میشه من دارم چی میگم. به بچه‌م هیچ موقع من تو یه سال خودم بهترین مربی اخلاق ورزش کشور شدم. این برام بزرگترین افتخار زندگی ورزشیمه. یعنی حتی اون جامم شاید با ارزش‌تر باشه اصلا از همه اینا. من تنها مربیم تو ورزش ایران یه نشان ملی گرفتم، بهترین مربی اخلاق ورزش کشور شدم. به بچه خودم من میشه اینو میخواستم بگم که یه زمانی اینجوری من نگاه نکن. یه زمانی صبح سر صف نگاه میکردم، هر که ناخونش بلند بود نمیذاشتم تمرین بکنه، هر که جل میزد نمیذاشتم تمرین بکنه، هر که از این ریشه یه مدت مد بود میگفتن ریشه چی میگفتن؟ ریشه بوزی میگفتن، نمیذاشتم. چرا؟ میگفتم این یه هدفی بزرگتر از اون هدفیه که این بازیکن برای خودش تعیین. نمیذاشتم، میگفتم برو جل زدی برو پاکش کن، اینو گذاشتی برو بزنش. ناخون چه دلیلی تو اینقدر ناخونت بلند میکنی؟ دوست داشتم هدفی بزرگتر از والیبال براش باشه. دلیلش بعدا خود بازیکن‌ها میگفتن فلانی عالی بود، این سختگیری‌ها باعث میشد. دوست داشتم واقعا انسان باشن، دوست داشتم واقعا همون دسته مربی بودم که چون بهترین مربی اخلاق من یه بخشم برمیگرده به خانواده من توی خانواده کاملا مذهبی بزرگ شدم. من برادرم روحانی، خدا رفتگانتو بیاورده، پدر من روحانی بوده. خدا رحمتش کنه. خب ببینید همین انتظاره، یه خانواده روحانی همین انتظاره. من به بازیکن‌ها می‌خواستم در برابر پلیدیا، زشتیا دافعه داشته باشن، در برابر خوبیا، مثبت‌ها جاذبه داشته باشن. من اینو فقط در بازیکنام. خیلی هم عالی. اگه موافق باشید یه سوال چالشی دیگه، اگه یه بازیکن خارجی رو شما میتونستید تابعیتش رو تغییر بدید که برای تیم ملی ایران بازی بکنه، اون بازیکن کی بود؟ اصلا تو کل طول تاریخ، یعنی اصلا ببینید اولین والیبالیست الان اسمی ترین والیبالیست دنیا شد همه برن سراغ لئون یه بازیکن
بزرگی تو والیبال از زمانی که اومده. یه زمانی مثلا برنادی در ایتالیا شد بهترین والیبالیست قرن، واقعا هم ستاره بود، ستاره بیچونه چرا اون موقع بود. خولد اسپاینر بود، اینا کوباییه بود، یه بازیکن استثنایی بود. الان بازیکنای زیادی مطرح است، اما لئون به نظر من یه فوق ستاره، همه ویژگی‌های لازم داره، قد بلند، زور، سرویس زده 140 کیلومتر، رکورد زد 140 کیلومتر، هم قد بلند، پرش خوب، زور بالا، تو حمله، دفاع، سرویس بی‌نظیره، یکی از تاثیرگذار مسلماً. ولی به جای اون سعی می‌کردم بازیکن‌های خودم و مهارتاشون ببرم بالا، یه فوق ستاره بشه. و اینکه بازیکن مورد علاقتون که تا حالا باش کار کردید کل دوران مربیگریتون؟ ببینید در زمان گذشته آقای محمد ترکاشان یکی به ستاره‌های بیچونه چرا بود، هم خودش ستاره شد، هم خودم براش خیلی زحمت کشیدم. اگه یه اسم می‌خوایم بگید چی؟ سید محمد موسوی عراقی جزو تاثیرگذارترین والیبالیستای ایران. محمد موسوی بهترین بازیکنی هم که باش کار کردید محمد موسوی بوده. هم آقای ترکاشمن و آقای نمیتونم یه دونه سخته و سعید معروف بیچونه چرا. سعید معروف یه قهرمانی اولین بارش با خود من در تیم ما، در تیم سنام من آوردمش، اولین قهرمانیش هم با خود من داره. من در نوجوانان جوانان با خود من بوده و من یکی از کشف این سعید معروف، ما یه مقطعی به من آقای حمیدی عزیز ما گفتن که در ارومیه یه پاسوری که من رفتم دیدم سعید معروف چقدر پنجه قشنگ میزنه. تو مسابقاتی بود در ارومیه، مسابقات قهرمانی جوانان ایران. بعد ما با داییش آی نوبخت سید عباسی ارتباط خیلی خوبی داشتیم، حتی داییش آوردم کمک خودم انتخاب کردم، در صورت از اون منطقه دوست داشتم یه مربی هم باشه و آقای سعید معروف ما اونجا کشفش کردیم. و اینکه مؤدب ترین بازیکنی که باش کار کردید، چون به اخلاق خیلی اهمیت میدید، محمد ترکاشمن. بی‌نظم ترین بازیکن چی؟ اینجا مقدار یه خود سخت شد. آره فکر کنم چند تا اسم اومد تو ذهنتون، دارید بالا پایین میکنید، کدومو بگید؟ آره حالا نمیشه اسمشو گفت، ولی مخالف بودم با بازیکن بی‌انضباط. یه اسمم یعنی نمیخواید؟ نه سخته یه مقدار. آقا یه خاطره خوب از بی‌نظمی که بازیکن‌ها برامون بگید. آقای مهدوی یکی از با اخلاق ترین، یکی از خوبای والیبال ما، یکی از مهربان ترین، یکی از جذاب ترین والیبالیستای ما بود. ما تیم سنام رو داشتیم، تو یکی از تمرینای من 5 دقیقه دیر اومد. اصلا 5 دقیقه هیچی نیست، میشد راحت بگی آقا مهدی بفرمایید. ایشون هم چون رویات منو میدونست، من سر صبح برای بچه‌ها داشتم صحبت میکردم، مقدمه تمرین داشتم، میگفتم محتویات تمرین ما امروز این است، ما این کارا رو باید بکنیم و اتفاقاتی که باید طول هفته گذرانده بودیم. صحبتای من تموم شد، گفتم آقا مهدی بفرمایید. اومد سر صف و بعد فقط زل زدم بهش نگاه کردم. 1 دقیقه اینجور مواقع 1 دقیقه زل میزنم به بازیکن بدون اینکه تو دلتون فوش میدی؟ نه فوشم نمیدی، فقط نگاه میکردم. خاطرم از آیه مهدوی دیگه اینقدر چش تو چش شد، خجالت که چیز سر انداخت بایی. گفتم آقا سر بیار بالا، سر آورد بالا. درست 1 دقیقه که وقتی تموم شد گفتم بفرمایید. بازیکن‌ها میگفتن آقا این حسط فوش وقتره وقتی نرکته، ولی نوع مدیریت هم این چنین بود، اینجوری نبود که مثلا، چون ببین سرمایه ما این جوانا من چون سعی می‌کردم خانواده می‌دیدید دیگه، به چشم واقعا سعی می‌کردم پدری کنم برای اینا. شرایط سنی منم به گونه‌ای بود که اونا من سن پدر بعضی اینا بزرگتر بودم، حس پدری فرزندی بود. آقای کارخانه اسمشون با فوتبال هم گره خورده، با یکی از سرمربی و بازیکن‌های فوتبال فراد مجیدی شاگردشون بودن. بله من سطح فنی فراد مجیدی من فوتبال میخوام بگم اول فوتبال بازی میکردم، بعد اومدم چقدر جالب. من چون کارمند صنایع دفاع بودم، من با آقای علی جباری بزرگمرد استقلال، آقای پرویز خان مظلومی، آقای غلام فتاوی، آقای فرامرز زلدی، آقای باقر رحیمی، ما تو صنایع دفاع یه جا با هم کار میکردیم. تو صنایع موشکی پارچین من با پدر آقای فرزاد مجیدی یه جا با هم کار میکردیم. پدرش اومد آقای فرهاد مجیدی و آقای فرزاد و به من گفت بچهای منو ببر والیبال. خوب بودن حالا یا اینکه نه؟ ببین 1 سال پیش اینا اومدم، من دیدم قدشون ولی همون موقع 16 سالشون بود، 17 سالشون بود، همون موقع دیدم فوتسال هم چقدر توی سالن عالی بازی میکردن، با خود ما فوتبال بازی میکردن، چون منم فوتبال
تو دست دو آواز دست یک عضو تیم منتخب نیروهای مسلح انتخاب شدم چون 1.90 قدم بود. دفاع اول اون موقع سیستم 4 داشتم، امپرش والیبالی خوبی داشتم، ضربه سر خوب میزدم. یه دفاع اولین ویژگیش اینه که ضربه سر خوب بزنه تو پای که ساند بشه به طرفه. بعدها دیگه چون علاقم به والیبال بیشتر شد و من به آقای فرهاد مجیدی گفتم که فوتبالتون بهتر از والیبالتونه، برید فوتبال. و واقعا تشویقشون کردم، به ماشاءالله رشد کردن. فرهاد مجیدی بیچونه چرا یکی از بازیکن‌های تاثیرگذار ملی ما، تاثیرگذار استقلال بوده، اسم بزرگی تو فرزاد خانم همینجور. در صورت با استقلالیا زندگی کردیم و دوست داریم، هم استقلال رو دوست داریم هم پرسپولیس رو دوست داریم. من معتقدم که پرسپولیس و استقلال باید تو ورزش ما باشن و مسئولین باید بهشون توجه بکنن. چرا؟ چون این دوتا سرمایه‌های ملی ما هستن، طرفدارای زیادی دارن، مردم حال میکنن با این دو تیم حال میکنن و برای رضایت مردم، برای حال مردم که خوب باشه ما باید حمایت بکنیم این دو تیم. آقای کارخانه تا بازار داغ من بپرسن استقلالی یا پرسپولیسی؟ ببینید خیلیا ما تو یه جمعی بودیم پرسپولیسی، از همون سوال کردن پرسپولیسی یا استقلالی، به اونا برای اینکه اونا خوشحال بشن گفتیم پرسپولیسی. توی جمع استقلالیا بودیم گفتن استقلالی هستی یا پرسپولیسی، گفتیم استقلالی. ولی ما بی‌طرفیم الان کدوم؟ واقعا دو تا رو دوست دارم چون اعتقاد دارم این دوتا باید کنار هم دیگه باشن، ولی عمرمو با استقلالیا گذروندم. این اسامی هم که آقای کارخانه گفتن با افتخار توی رسانه طرفداری میزبانشون بودیم، اومدن مقابل دوربین طرفداری قرار گرفتن که باعث افتخار. بعد آقای فرهاد مجیدی اصلا یه سال که اینو توی یه نوبت تلویزیون آقای فرهاد مجیدی موضوع رو اشاره کرد که من یه عکسی دارم جالب، روزنامه نوشته که فوتبالیستی که بهترین مربی والیبال شد. جالبه. خب آقا بریم سراغ یه سری سوال چالشی دیگه، کوتاه جواب بدید اینا رو. به ریاست فدراسیون والیبال فکر میکنید؟ چون بازنشسته هستم نه. آها، یعنی قانونی میتونستید چی؟ چرا؟ فکر میکردید؟ چون همه مراحل گذرانده بودم، دوست داشتم این تجربیات رو بیارم تو قالب اون مسئولیتی که دارم، بتونم با تفکرات خودم کار رو جلو ببرم. به سرمربیگری تیم ملی والیبال الان فکر میکنید؟ نه دیگه الان چون فضا رو بدم به جوونا. و اینکه توی مصاحبه گفتید که موسوی بهترین والیبالیست تاریخ ایرانه، محمد موسوی. آره الان هم اعتقاد دارم. و اینکه دلیل اصلی رفتن کوآچ؟ ببین آقای کوآچ به یه جایی رسید که چون سن سالش یه مقدار جوان بود و با بهترین نتایج ما با آقای کوآچ گرفت، اما به یه جایی رسید که دیگه بچه‌ها اون حرف شنوی رو ازش نداشتن. باید این اتفاق میافتاد. و دو تا سوال دیگه من دارم، اینکه ولاسکو چه کاری رو اون زمان انجام داد که سرمربی الان نمیتونن انجام بدن؟ شما خودتون یه کار خیلی بزرگی انجام دادید، یه نسلی رو آوردید، همه اولینای تاریخ والیبال ایران با مصطفی کارخانه رقم خورده، اما ولاسکو اومد به قول شما مرحله برداشته رو خوب انجام داد. خب ولی الان می‌بینیم که اون اتفاق نمیفته. ببینید آقای ولاسکو مهمترین کاری که انجام داد، مهمترین بخش ویژگی‌های مربیگریش این بود که همون چیزی که من هم اعتقاد دارم، این که تکنیک و تاکتیک خیلی مهمه، اما تو بعد روانشناسی متوجه شد که بازیکنای ما باورهاشون ضعیفه. باور به بردن باور میخواد. به من بگم بالاترین سطح ایمان چی هست، بالاترین سطح باور چی هست، میگم ایمان. ما از ایمان بالاتر چیزی نداریم. ولاسکو اینا رو به بازیکنای ما یاد داد، ایمانشون رو برد بالا، اعتقاد پیدا کردن میتونن، باور کردن میتونن. ولاسکو هلشون داد. والیبال ما نیاز داشت یه آدم بزرگی اسم ولاسکو والیبال ما برد به جلو، ارتباطات ما رو قوی کرد. ولاسکو آورد بازیکنای ما رو با بازیکنای بزرگ دنیا، بازی کردن با تیمای بزرگ دنیا، کنار بازیکنای بزرگ دنیا، اعتماد به نفس والیبالیستای ما رو برد بالا. چون مربی باهوشی بود، چون مربی کارکشته‌ای بود، آورد اینا رو همه رو میکس کرد در ذهن بازیکنای ما. توانمندی ایرانی یه سری نیاز داشت کارهای حرفه‌ای انجام بشه. ولاسکو همون جزئیات توجه کرد و جزئیات، گفتم همه کلیات رو بلدن. مربیای موفق ترن که به جزئیات هم توجه بکنن. و بهترین گزینه به نظرتون الان برای نیمکت تیم ملی؟ ببینید من بودم باز میرفتم سراغ ولاسکو. حتی اومده تیم بانوان ایتالیا رو گرفته، الان جزء تیمای، یعنی همچنان به نظرتون ولاسکو رو می آوردیم. دو تا مربی ایرانی که ولاسکو تاییدشون میکرد،
میذاشتیم، ایشون میشد به عنوان با اختیارات بالا. چون مربی ایرانی اختیار مثلا یه نفر بذاریم مدیر فنی، مشاور فنیشون، چون فکر میکنم ما زمانی شکست میخوریم، همه شکست ها به نظر من اونجایی اتفاق میفته که منیت بالاست. من فکر میکنه از علم بی نیازه. شاید یه بخش شکست مربی ایرانی فکر میکنه از علم بی نیازن، فکر میکنن غرور نابجایی میگیرد، چون فکر میکنن دیگه عقل کلم فکر میکنن که دیگه اینو من نمیپسندم. اگر خودم هم هستم به خودم هم دارم تذکر میدم. اینو اصلا نمیپذیرم که ما فکر میکنیم عقل کلیم، هرچی ما میگیم درسته. این اگر ما بتونیم یه تفاهم، یه اتحاد همبستگی تو خودمون وجود بیاریم، ما کجا داریم لطمه میخوریم؟ اونجایی که هممون به هم سوء تفاهم داریم، اونجایی که هممون به هم سوء ظن داریم. شما وقتی سوء ظن رو بهش بی‌توجهی نکنی میشه بدبینی، وقتی بدبینی رو بی‌توجهی بهش کنی میشه کینه، وقتی کینه رو بی‌توجهی میکنی میشه خشم، دیگه نفرت. خب این خیلی بده. ما باید هم دیگر حذف کنیم. ما باید بفهمیم کار گروهی یعنی این که با هم بتونیم همدیگر حذف بکنیم و کنار همدیگه. این فرهنگ اگه تو والیبال ما، تو فلسفه مربیگری ما جا بیفته، بتونیم این کار را انجام بدیم، میتونیم موفق باشیم. اما چون یه فرد ایرانی رو بخوام الان بگیم ایشون به عنوان بزرگترمون، به عنوان مشاورمون، چون خودمون رو عقل کل میدونیم، نمیپذیریم. همین حرف ادبیات من الان ولاسکو میامد میزد، میگه چقدر میدونه، چقدر بلده. اما همین حرف من دارم به عنوان مربی ایرانی میزنیم، نمیپذیریم. چرا؟ چون هم دیگر قبول نداریم، چون هم دیگر نمیخوایم حذف بکنیم. این باید درست بشه، این فرهنگ نهادینه باید بشه که ما هم دیگر رو باید بپذیریم. الان امروز آقای اکبری باید همه حمایت بکنن، نباید خوشحال بشن تیم داره میبازه، باید خوشحال باشیم که تیم ببره. اینی که اینا خلاهایی هست وجود داره، اینا باید اصلاح اینا من به عنوان یه زیرساخت میشه. اگه این درست بشه، اگه این اصلاح بشه، همه چی درست میشه. و اینکه بخش پایانیمون من یک سری اسامی رو بهتون میگم که حالا در طول مصاحبه هم راجعشون صحبت کردیم، با یه کلمه برامون توصیفشون بکنید، یه صفت یا هر چیزی که خودتون بهتر میدونید. محمد موسوی عشقه برای من، مثل فرزندم من دوستش دارم. پایز مربی که حرفای قشنگی میزد اما تو عمل نتونست موفق باشه. حرفای قشنگ، من وقتی حرف میزد به عنوان یه مربی که حرفای قشنگ داره میزنه اما تو عمل حرف با عمل نخورد. سعید معروف لقبی که واقعا در بازی کردن الهام بخشی داشت. الهام بخش. بهروز عطایی فردی که زحمت رو کشید، اما یه ایرادی که میتونم با آقای عطایی بگیرم این که زیادی میپرداخت به حاشیه‌ها. آقای تقوی مربی که خستگی ناپذیر، مثلا خستگی نمیشناسه. آقای داورزنی کاربلد. آلکنو مربی بزرگی بود، اسم بزرگی داشت. خیلی هم متشکرم آقای کارخانه عزیز. ما به پایان گفتگو رسیدیم. بسیار لذت بخش بود واقعا، با شور و شوقشون خیلی جذاب واسمون توضیح دادن. من خودم واقعا لذت بردم. مطمئنم که مخاطبین عزیز رسانه طرفداری هم لذت بردن. یادتون کانال رسانه طرفداری در یوتیوب رو سابسکرایب بکنید. اگه صحبت پایانی هست آقای کارخانه، این شما و این دوربین طرفداری. متشکرم از همه محبت‌های شما. اگر از من سوال بکنن فلانی 40 سال کار مربیگری کردی، این 40 سال مربیگری تو بیا تو 2 جمله خلاصه کن بگی چی میگی به ما؟ من این رو میگم، به مخاطبای خودم این رو میگم مربیگری 2 وجه داره. وجه اولش لذت بردن از روزای خوب، موفقیت‌ها، پیروزی‌ها، صبر و شکیبایی در روزای شکست و تلخ و ناکامی‌ها. ما الان توش این دومیه هستیم. یه مقدار صبورتر باشیم. ما اونجایی که لذت رو باید می‌بردیم والیبال بردیم. الان همه دنیا اینجوریه. الان در زمان شکست و یه مقدار مردم انرژی بدن، مردم رویه بدن به کادر فنی، به فدراسیون، به عواملی که دارن کار میکنن. این مردم. صحبت دوم با مسئولین محترمه.
ببینید گاهی ما مثال میخوام بگم ما چرا شکست خوردیم. یعنی ما سفرهایی که رفتیم، کشورهای پیشرفته‌ای که تو والیبال دنیا اسم رسمی دارن، سفرهایی که میرن همش ما بازیکن 2 متر و 10 سانتی داریم تو تیم ملی، با اکونومی هواپیما پروازی که میخواد 25 ساعت از یه پرواز ما اینجا باید بریم دبی، توقفی که تو دبی داریم 16 17 ساعت باید بریم تا برزیل، با بازیکن 2 متر و 10 سانتی توی پرواز اکونومی واقعا سخته. بودجه لازم رو به والیبال شایستگیاش اثبات کرده، نیاز به حمایت داره. این حمایت یه بخشش مادیه، یه بخشش معنویه، پشتیبانیه. فدراسیون والیبال ما نشون داده که اگر مورد توجه بیشتری قرار بگیره، بودجه‌های لازم رو بهش داده بشه، برنامه محوره، میتونه کارهای بزرگ انجام بده. مسئولین رو میخوام خواهش کنم که به والیبال توجه و نگاه ویژه‌تری داشته باشن. بسیار ممنونم از جناب آقای مصطفی کارخانه. امیدوارم روزهای خوب والیبال دوباره فرا برسن. ممنونم که ما رو تا این لحظه تماشا کردید. یادتون نره کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.